این صدای چی است؟ این صدای خوراک است کو؟ از غیب صدا شنیده ای صدای مراد؟ خوب کن. کی است در اون حجره؟ این کی باشد آخر؟ شوکت نوزیه جان نکو به قرار به چیکار میکنی؟ شوکت نوزیه جان ببین حالا هم نازیه میگوید. شوکت بیدار شو. نوزیه جان پشتم کم ترک مساج که پشتم دار کدیسته. شوکت بیدار شو. لا حول ولا قوة الا بالله. تو بی عقل بودم ایخی بیدار میکنی. شوکت تو اینجا چیکار میکنی؟ کانی تیلا کفته استه بودم. بدبخت خواب بودم. کوری نمیبینی؟ خواب بود است. تو چخیل به این خانه در آمدی؟ شکافی در کتی. یا خدایا دولین این پس شده. چی شد حیران شدی ها؟ ما این اصولای درکشویی را ای برادر ما کلتکیلس آموخته. حالا هم کلتکیلس میگوید. کنی خیز رو از اینجا زود. ای مرک اکو خونه و در تا ای دیوان تا خورده من بدبخت. آسیا و بنابت ایازی کارو دمو میغلطه. به خاطر یک دوست داشته برادری را فراموش کردیسته. چی ها میگویی؟ چه خیل دوست داشته؟ زینب دوست داشته نیسته؟ زینب؟ ها این خیل نگو شوکت. دختری بیچاره از پشتم میدود که این برای من مقرری است. این مقرری است دختری بیچاره میدود. گویا دوستش نمیداری ها؟ شوکت میدونی که مگر من با جز زهرا هیچ کس رو دوست نمیدارم. حالی بگو زهرا رو دوست میداری؟ خدا رحمت کنه زهرا رو. من سری خواب ما بگیرم میخیزم میرم. چیکار کرده ایستادی تو؟ بخیز. اگر تو را اینجا ببینن چی فکر میکنند؟ چی فکر میکنن؟ میگن در خانه برادرش کلتکیلس خوابه تموم. برادرم کلاس گفته ایستادی کو؟ دیوانه از من دور شو. دیگر چی میخواهی؟ تا مرد سخن نگفته باشد عیب و هنرش نهفته باشد. هر بیشه گمان مبر که خالیست این کیلس بودن این تو را بجز شوکت کسی نداند. نه خورترین توکل رو هم نکن. فهمیدی؟ پلیس فکر میکند که کمیسر اونال را من کشتم. اگر فهمن که من کلتکیلس هستم من را به حبس میپرتاین. فهمیدی؟ برای همین از من دور دور میگردی شوکت. دور نمیگردم. تا جان در بدن دارم گیزی تو میگردم. یک حیات میگی دور بگرد. یک وقت امامی ساخته شدی شوکت ایمن دور بگرد. معلمی ساخته شدی شوکت ایمن دور بگرد. حاضر کمیسر شدی شوکت دور بگرد. دور نمیگردم. میستم جمت اینجا میستم. نه من با تو کاری ندارم. به این هم کمیسر زبید نسبت من شبهه دارد. دیگر توکل کرده نمیتوانم. شد از تریزه پشت برآمده رو. خیز زود باش. این مرا هر یک خونه پیش کردگن که خونه تو چیه؟ زود باش. خوردم خونه تا. یک بار دیگه من حیات دارم پیش تو بیام. بوی لباس را بهوده آوردم. بین باز جزدانش رو هم آورده است. در رسانه خواب میکنم پیش تو نمر سرخم نمیکنم. برو زود باش. ولی به من کلرده شوم. حیوان دیگر با من زنگ نزن. برگم شو شاد ندارم. آخر من از این دردی سر خلاص نمیشده باشم. یا خدایا یا رسول خدا. با خیر از هجری چقدر سلاستی هستی؟ خانه‌دار میشوم مراد. خانه‌دار میشوی؟ بسیار خوب مبارکت باشد. رحمت خدا از تو راضی باشد. نهایت پدر و مادری سنم قبول کردم. تنها باید پدر و مادری خودم رو راضی کنم. اوه میشود قبول میکند اگر طرف دختر قبول کرده باشد. حل از کار. ان شاء الله مراده. اگر والدانم را راضی کرده نتوانم دیگر پدر و مادری سنم برای خواستگاری سنم اجازت نمیدهند. برای همین باید والدانم را راضی کنم مراد. دعا کن که والدانم قبول کنن مراد. انشالله هجری انشالله. با امر خدا همش خوب میشود. فهمیدی؟ تو بسیار فکرش رو نکن. خیر روز بخیر. مراد یک چیز رو پرسم میگویم. میدونی دیشب سنم برای من خواطر شده به تو زنگ زده است. تو باشی گفته ای که هجری رو در راه دیده با صحبت کردیم. اما من به یاد ندارم که دیروز با تو وا خورده باشیم مراد.
بله سنم زنگ زده خواطیر بود. من باشم برای آرام شدنش این خیل گفتم. این کمکی تو رو چه خیل برمیگردانم کمیسر مراد؟ بعداً برمیگردانی جنگاور. چه خیلی نباشد زود زود وا میخوریم. گفتی که زود زود وا میخوریم مراد. با این گپا چی گفتن میخواستی؟ میدونم هجری تو فکر داری که چرا تو را با پلیس ندادم، ولی این را هرگز به تو نمیگویم. به تو گفته نمیتوانم که دامرازیا هستم. چهره مرا دیده ای مراد؟ هجری بودنم را فهمیدی برای همین با من یاری میدهی یا اینکه تنها با جنگاور کمک میکنی؟ با خیر است؟ با فکر فرو رفتی؟ ها بله همین خیل. آخر من دیشب به خانه دیر آمدم. یک مسئله مهمی بود. چی مسئله بود هجری؟ ما برای چی هستیم اگر یگان یاری به تو لازم باشد؟ نه مراد، مسئله رو حل کردیم. خوب تمام. خیر در امان خدا باش. مایلش رحمت. سلامت باش. مایل خدا نگهبان. رحمت. جنگاور تو هم مثل من هستی شاگردی عزیزم. کاری هر دیمان دشوار است هجری. همکار جای کار بیا که مدیر پرسیده است. مدیر؟ او باز دادوایی میکند. جنگاور را دستگیر نکردیم که انیق سرزنش میکند. این مرد یک عملیات مهمه برای پرسیده است. تستر بیا. چی؟ عملیات؟ چه خیلی عملیات؟ یه از کجا میدونم از کدام موزه اثرهای تاریخی را دزدیدن؟ تستر بخیر بیا خودت میفهمی. ربودن اثری تاریخی؟ شد. تمام همکار میایم. خیر. اثرهای تاریخی گفت کلتاکیل است؟ کبریم یک که یگون چه نصیبی مو میشود؟ بزرگی گفته است بنی آدم اعضای یکدیگر است، لیکن بکوی در درونش یک خیلی شیرینر است. اکی ادو بدبختش بی پدر است. شوکتی به خانه امشب در بدر است. نمیشوه گفتم نمیشوه. تو خودت فهمیده زی چی میگوی؟ من خانه او برای خودگاری دکتر روش نمیرم. ای پدر دخترشان رو میدهن چرا شما نمیخواهید؟ خوابتا نخواهنتم با کار نمارم. ای مادر اقلا شما یگان چیز گوید؟ آخر یک بار اگر رفته سنم رو خوزگاری میکنید کار تمام؟ اوخی بچه خیل نگو تو. اوخی گواره بخش کردگی قطیش. آخر مادر چه خیل گواره بخش؟ دایم همین رو بهانه میکنید. آخر دخترشان رو به من میدهن شما رفته تنها خوزگاری میکنید تمام کار. تو چه خیل مرا گذاشته دیگر کس رو انتخاب میکنی ها؟ من آن انتخاب کردت رو گرفته زیر پایم مجق میکنم. ای اوچا بابا از برای خدا گوش کنید. اگر سنم رو رفته خوزگاری نکنید دیگر دخترشان رو به من نمیدهند. آخر چرا این خیل میکنید؟ چرا مرا نمیفهمید؟ شما نمیخواهید که من خوشبخت شوم؟ نمیرم گفتم نمیرم. چی شما من را مجبور کردیدن؟ نمیرم. وی بچه من او دختر همچون کلم قبول کردن نمیتونم. چند بار گفتم چی من نمیفهمی؟ این کارتان گناه است میدانید؟ توبه یا خدایا. بفرمایید نوشی جان. مرحمت گیرید. استاد اگر یگون بچه عروس ما گپ تیه باید من چیکو کنم؟ باز میپرسی مگر خورش رو میکنی؟ استاد ای چشم تنگ عروس تیه گپ دادیسته. چی گفته ای سوده ای تو ها؟ هیچ کس با دوست داشته من گل دادن نمیتواند. ملیس این ابله تو رو ناراحت میکند؟ کمال
هیچ کس مرا ناراحت نمی کند. لطفاً دیوانگی نکن. این احمق شما را ناراحت میکند خانم. تو چی گفته ای صدایی؟ شد یگان جنازه خانه فریاد که اوزی استاد قوری را میکنه. من استادم قاتل نشده یاری تجلی را جیغ زنیم. ملیس تو با یک کنار برو. با یگان کنار نمیروم کمال، فهمیدی؟ نمیخواهم که اینجا بجنگی، رو در دیگر جا بجنگ. به این هم این جناب مرا ناراحت نکرده است. اینجا تنها تو مرا ناراحت میکنی. خانم ملیس فهمیدم این احمق شما را وقتی زیاد است که ناراحت میکند. شما پلوان نکنید، من جزایش رو میدیم. تو جزای کی رو میدی لعنتی؟ تو قوه یک مشتی مرا نداری. بسیار واهمه نکن. این چی است؟ واه ای کنفو هم داشت ایکو. او ایکیدو 3 کاراته 7. اوهو ای بوی بیسپراویل هم داشت هستی؟ با چی نمود داره؟ این آدم هم ای چیز رو داشت است. این ماشین آدم کشی بوده است. چی شد؟ ترسیدی کمال؟ چرا من از این سرتیفیکات های تو میترسیدم؟ بس کنی، از افتاد معلوم است که سخت ترسیده ای. باز وایمه میکنی ها؟ خانم ملیس این ابله روزانه؟ تو کی رو میزنی ها؟ با پلیس زنگ زنیم یا با یاری تجلی؟ برای بیاری تجلی زنگ زدن وقت نداریم. اجازت نمیدیم که استادمون مراد. استاد جنگ نکنیم، باید زنده مانیم. ما با جای تو میجنگیم استاد. تو چی خیلی استاد هستی ها؟ خودت میترسی شاگردانات رو با من جنگ میاندازی ها؟ رها کن کنی؟ نه استاد این آدم با خواهد ممکنه تو را بکشه. بس کنید سر دهید. یک طرف ایستید. ایوا تخیکای کنفو. ایوا پریومی پاندا. آخر لطفاً خواهش میکنم کمال را نکشید التماس. خواهش شما بر این یک دختر برای من مثل امر است. در حق او دعا کن. نمیکشم تو را ولی کمتر لطوکوب میکنم. جناب خوب هستید. جناب خوب هستید. جناب خوب هستید. استاد این فتشا بوده ایکو؟ باز من فکر کردم که حقیقی است. خوب هستید. ملیس جان این ابله رو گذارو رفته با من یک چای کبودی تلخ بیار. تو چای کبود میخواهی جانم؟ حاضر میارم، منتظر شو. آنا با تو چای کبود. استاد خوب هستی؟ خوبی؟ سازی؟ استاد؟ کمال در کجا هستم من؟ شما کی هستید؟ مایم شاگردت مکس. یه من در کجا هم؟ این دختر کی است؟ در دست چه روز کوراتگاه است؟ سر من چرا درد میکند؟ بسرم تو زدی مگر؟ کمال تو دختر گفتی؟ من ملیس هستم. ملیس هستم. ملیس کی است؟ استاد بچه استاد پمه چای دست داد. یا باید زود بیمارخانه بریم. رفتیم استاد. رها کنید اخی. بیا. ممکنه که گذرت شنید. گوش کن مراد. از پس نفرانی هستیم که اثرهای تاریخی را دزدیدند ولی تا حاضر آشکار نشدند. وظیفه ما این انگشتریه که از دوران بیزنس مانده است از دست آنها گرفته به آثارخانه باید گذاریم. برای همین آنها را باید در بالای جنایت دستگیر نماییم.
مراد، تو نقش شخصی ثروتمنده که این انگشتری را از آنها خریداری میکند بازی میکنی. ما همراه زبید تو را از نزدیک نظارت میکنیم. در بدنت یک اسبابی خردی گوشکنی میگذاریم. تو مرا فهمیدی؟ اطاعت سردارم. جنگاور را از دست دادید. اگر این بار هم خطا کنید نمیبخشم. فهمیدم سردارم. تمام. تو هم فهمیدی؟ فهمیدم. من بردکم رسم بته بینم کو. اوف، هجری کجا شد آخر؟ یا اینکه دیگر نمی آید؟ کنی هجری زودتر بیا، من راز این عذاب نجات بده. آخر میخواهم توک بیریان حسیبداری با لذت تو را بخورم. اون خوراکی در نزد بوده رو میخوری، همین خیلی قادر همش رو بخور. بیهوده هیچ هوس نخور. پدر و مادر اون مؤذن برای خواستگاری دختری من نمی آیند، خودت میبینی. اومد هجری؟ کجا شده هجری؟ زود یک توک بیریانی با حسیب آماده کن بخوریم. چه خیلی توک بیریان با حسیب پدر جانه؟ هجری نه اومده است، شاید خسته شده باشد. بیا کمی بنشین راحت شو، بعد میپزی تخم رو. خوب بیا بنشین. خوش هجری؟ والدین تو ساعت چند می آیند؟ بله هجری جان، خانواده تو ساعت چند برای خواستگاری من می آیند؟ هجری؟ یا اینکه خانواده تو برای خواستگاری من نمی آیند؟ من چی گفته بودم؟ آنها نمی آیند. این گپ راست است؟ نمی آیند مگر؟ او چی خیلی نمی آیند؟ نه این چیکار است؟ چیکار است؟ ما دخترم رو میدیم آنها باشن اقلا به خواستگاری نمیاد. اوا رو بین. پدر جان، شما راضی شده بودید که ما خانه‌دار شویم. پدر و مادر من آمدنی نیستند. نمیشود به آنها دخترتان رو دید. این مؤذن چی گفته ایستاده است؟ یعنی ما دخترمون رو میدیم و والدینت به خواستگاری دخترمون نمی آیند؟ همین خیل قادر در عمرم این خیل پس خودم رو حس نکرده بودم. من اصلا طاقت شنیدن این رو ندارم. چه علاقه دارد مادر جان؟ به این هم هجری با خواهش خودش در خانه ما نمی ایستد مگر؟ اویله او نگوید هم چی می شود که موکای ها بزرزیم؟ سفسطه نگو دخترم، مگر این خیل کار می شود؟ پدر جان، التماس با این مادرم یگان چیز بگو، او رو راضی کن. بس هست آخر؟ من هجری رو دوست می دارم. هم تو نبره‌دار شدن نمی خواهی مگر؟ البته می خواهم دخترم، ولی مادرت نمی شود. این خیل کار نمی شود. اگر آنها آمده دخترم رو خواستگاری نکنند این توی برپا نمی شود. این رو دانستمانید. این آخران سخنم است. پدر جان، التماس یگان کار کن، او رو راضی کن. آخر جیبتو نگفته بودم که اویلت رو راضی کنه؟ نگفتم مگر؟ هجری جان، التماس اویلت رو راضی بکن. دیگر راهی نداریم که خانه دار شویم. کنی خیس، زود رو. میدونم که تو میتوانی. من به تو باوری دارم. عشقم بخیس. تمام سنم. مایلش پدر جان، من حاضر رفته یک بار دیگر صحبت میکنم با آنها. رو. بیرو، بعداً توک بیرونی با حسیب رو میخوریم. بیرو. فایده کلونه بعد از میاد. اگر با فویزی گریشینش نگاه کنیم بسیار خوب است. سلام علیکم. سلام. سلام علیکم. من مجید هستم. رفی
خوشحال شدم. من هم خیلی شاد شدم. خوشحال شدم. چیه باشه اینجا؟ این چمدان چیه؟ یکی در درونش $1,000,000 این چی خیلی عملی بود باشه؟ یگان اونتاش با دوزدوی تاریخی مانندی ندارن؟ این کلتکیل است با چه نقشه داره؟ بدبخت به این هم این سهر ایخونش گشنه سرم کرد. گشنه اشیدم که ژلوتکم ای گشنگی را رو دوم حلقه دیسته. یعنی یک کلکسی بسیار پرغناوتی دارد ها جناب مجید؟ بله همین خیل. ولی در کلکسیا یک نورسوگی هست. انگشترین خانم بیزنس تئادورا نمیرسد. رفی جان، جناب مجید بسیار شخص ذوق بلند داشته نیست مگر؟ راست میگوی زنک جان. به فکرم مشتری که جستجو داشتیم پیدا کردیم. تشکر میکنم، بسیار نازک هستید. اجازت باشد انگشترین را دیده میتوانم؟ پول را هم آوردم. یا خدای جناب مجید، شما فکر کردید که ما اون چیزی پر ارزش رو به اینجا میاریم؟ به این هم ما از کجا میدونیم که پلیس هستید؟ پلیس گفتید؟ بسیار میخندونه جنابی رفیق. پلیس هستید؟ سردارم به فکرم فهمیدند. آخر مراد این وظیفه رو برباد میدهد. این وظیفه رو به من باید میدادید. ما اکتیوری تمام کردگیم. پروانه کن، آرام باش. مراد این کار را حل میکند. بله جنابی رفیق، من پلیس هستم. حتی در برم تجهیزات گوشکنک هم دارم. در آن ماشینی در بیرون بوده گروهی پلیس ها هستند. کمتر پس شما را دستگیر میکنند. سردارم وای دیوانه چیکار کرده شده است؟ مراد تو چیکار میکنی ها؟ یا خدایا جنابی رفیق، مرا به خنده آوردید. شوخی کردم، آرام باشید، به خود بیایید. رفی جان، از تسخری میمردم به خدا. جناب مجید خیلی شوخ بوده است، همین خیلی نه؟ راست میگوی زنک جان، مرا هم بسیار ترسان کرد که دلم از کار میموند. سردارم مرادم دانشکده صنعت تمام کردگه، نه که زور بازی کرده. مراد تو هم انایی نیستی ها؟ توبه. شما بسیار شوخ بوده جناب مجید، ولی دیگر با من این خیلی شوخی ها نکنید لطفا، خواهش میکنم. شد تمام، قبول میدهم، دیگر نمیکنم. جناب رفیق، ارزشش چندی نباشد، آن انگشتری را در حقیقت گرفتن میخواهم. گوش کنید جناب مجید، ما پیش از همه میخواهیم که باوری حاصل نماییم. مشتریمون به این اثر پر ارزش ارزنده است یا نه؟ پول برای ما مهم نیست. ما صنعت و صنعتکارها را احترام میکنیم. همینطور نه زنک جان؟ چی گفتن میخواهید؟ یعنی پیش از همه ما میخواهیم که شما رو شناسیم. ما کسی رو که نمیشناسیم کار نمیکنیم. این بدبختا چی کوکه دیستن؟ این جنگیلموی که باشه؟ باشه هیچ خیلی عملیات باشه؟ جلوت کمای گشنگی را سوخته ایسته؟ میریم حسابی برادرمون شکم از سیر میکنیم. سلام علیکم. چه برات سازی تنجی؟ شوکت. سومان ممنون شدم. شوکتم جنگیلمو ای دست درست که بیاخل. ممنونم. یه بچه چوکدی سازی. من نفهمیدم چی به مرایخ با واسی دارین؟ روم جزیره؟ ای بچه همون مینو را بیار کو بینم چی دارین؟ تست که کی گوش نیوم. شوکت، تو اینجا چی کار میکنی ها؟ یکی این به من مراد گوید چی؟ آنها وضعیت را میفهمند. ای وای،
اگر کلاس گوید چی؟ کی است آخر این شفقت عملیات رو برباد میدهد؟ وای بدبخت یک دیوانه محلمونه. در اینجا چیکار میکنه؟ شوکت بیرو آخر از اینجا. همه را برباد میدهی تو. بیرو. یگان جا نمیرم. توش کم سیر نکنم یگان جا نمیرم. فهمیدی؟ باز کلاس نگویی به عقل. کلاس. برادری را فراموش نکن. یا که پول دارن گفته مرا بولشون میدونی. باز مراد هم نگویی. خاموش باش گپ نزن. بامبر با می حالا با بدیلی خودش که کمیسره شمو کستون شبین میگه که کیسش پری پوله نگه ده کیسش یتی نداره. جناب مجید جناب شفقت رفیقتون میشود. مجیدش کیه؟ یک دقیقه جناب رفیق. جناب شوکت با من درباره زمین گپ زده بودیم. او برای زمین 10 میلیون دلار پیشنهاد کرده بود، ولی من 15 میلیون دلار خواسته بودم. سودای ما نشده بود. فکر میکنم که جناب شوکت به گپی من آمد. ایت 15 میلیون امون 15 سنبت یگان چی بخرم؟ جناب شوکت آنجا صحبت میکنیم. البته چی منه جناب مجید بای. با اجازه شما من زود میایم. 15 میلیون رو. چی گپ است اینجا؟ نمیدونم این آدم از کجا پیدا شد؟ این مرد شبهناک است. چی شد زبید؟ سردارم هیچ چیز رو نمیفهمم. به عقل همه چیز رو برباد میدهی. این تخیط چی بده اونه گندوسته؟ به عقل یا طرف به مجیدش کیه؟ این چی گپه؟ اون نمیتو کلتگی خب کن. یگان چیز فهمیدی؟ همین نوشنیکا پخست دارن هیچی رو نمیفهمی. خاموش. بازنامه مرا کلا بدیل از خون. بازنامه مرا کلتا کلاس نگویی. در کیسه هم گوش کنک است. پلیس ها مرا گوش کرده ایستادن. این بخدو قریب ما ترا کلتا کلاس. چی گفته ایستادند آنها؟ یه جنگیلمو دارم و نوشنیک تو چی آوازی که بیاد در نوشنیک من همو آواز میاد. ایت پخست کردم من پخست میکنه. های مراد را از آن دیوانه خلاص کرده زود باید به میز برگردد. تمام همه شفهمیده. زود دو شو از اینجا رو بکنم. تمام کمیسرم بخشش زیاد که خطاگی کردم نفهمیدم. گوشامو میکشم دیگه خطاگی نمیکنم. دو شو. توکل به خدا کمیسر. رو زود رو از اینجا. дугона ҳо бомбаро мекафонам омода бошед. бо як одам шинос шудам. ҳаёти маро наҷот дод. ӯро бояд бинед. бисёр зебо аст. номаш мурод аст. комиссар мурод. ки будааст вай одам? ман мехоҳам бинам. яъне ба наздикӣ шинос мешавед. мебинем чӣ мешавад. بخشش مسئله زمین را با وی جناب حل کردیم. با 15 میلیون دلار راضی شدیم. بیایید سری مسئله می آییم. زینب شوکت؟ چه زینب؟ شوکت بخیر است. چیکار میکنی در اینجا زینب؟ تو در اینجا نمیگشتی کو؟ یا اینکه به نزد برادرم خوراکخوری اومدی؟ برادرت؟ برادرم؟ برادرم گفته یعنی در این دنیای فانی همه برادرم که میگوین مومن برادر مومن است. آره میگفتم.
комиссар муродро дар назар доштам. мурод гуфтӣ? бале. ман чаро бо ӯ хӯрок мехӯрдам? ё худоё, ту дӯст доштаи ӯ нестӣ? дӯст дошта? аз куҷо бароварди ин гапро, Шавкат? бешӯхӣ нестӣ? албатта ки нестам. ё худоё, ин хел нагуфт ба ман ку. ба ту чӣ гуфта буд ки? мада гуфт ки Зайнаб бисёр рашк мекунад, ахир ай дастаи ӯ мегиризм мерим айҷа. мурод гуфт. мурод гуфт. ба ту гуфт? мада гуфт. дар бораи ман гуфт? дар бораи ту гуфт. агар ту комиссар бошӣ, дар куҷо ҳастӣ ҳозир? дар чораи 46 бигард, ошхонаи корвон доштаге. Зайнаб, дарони корвон нара бо. Имрӯз санитарни денай маҳкамай. Гулбута бира. ма чӣ гуфтестам? Эйва. ҳеҷ гап не. ҳозир бародарам Зайнаб туй меандозад. Шавкат ту биз набудӣ ку? Эйя. ташаккури зиёд. саломат бошед. магар ӯ комиссар мурод нест? дар ҳақиқат бачаи зебо будааст. духтархон, шумо равед, ман каме пас меоям. майлаш. ҷаноби маҷид, бисёр одами сарватманд ҳастед. аз ин кору ҳолатон маълум аст. вале мо ҳам баъзе шартҳо дорем. чӣ хел шартҳо? ҷаноби мурод, ин хел сюрпризи зебо. салом. ҷаноби мурод? ин амалиёт маҳв шуд. амалиёт ина барбод дод. и бешарм. мурод номи қаблиам аст. мурод маҷид. дӯстонам маро мурод мегӯянд, вале дар корноми маҷидро истифода мебарам. хонум олам ёрдамчии ман аст. бо ҷопониҳо мулоқоти муҳиме дошт, вале намедонистам ки инҷо ҳастанд. ин олам бибӣ аст. оламаш ки аст? сардорам нав ба маҳаллаи мо омадааст. дар кӯшонаи ҳусн кор мекунад. духтари бешарм аст. ман маҳаллаи шуморо амалиётро иншоалло маҳв намекунад. кани мурод ягон кор кун. хонум олам, мулоқот чӣ хел гузашт? ҷопониҳо ба созишнома имзо гузоштанд? ҷаноби мурод, ман бале, албатта бо ҷопониҳо созиш кардан бисёр душвор аст. хайр, вай, ба фикрам дар офис кори зиёд дорӣ. ту бирав, ман меоям. хонум олам, дар як мулоқоти муҳиме ҳастам. хоҳиш мекунам моро машғул накунед. равед. хуб, ҷаноби мурод, рӯзатон бахайр. рӯз бахайр. рӯз бахайр. خلاص شد. شکت زبید. ما نماز میخوانیم، اما ملا امام ما ناس میکشد، به طهارت نماز رو میخواند. ما از قفا دارد. اگر آن قدر گناهی کند که بالای همین زمین هم میپوشاند، حتی تبلغ عنان السما. معذرت میخواهم جناب رفیع، صحبتمان تمام موند. درباره چی میگفتید؟ گفتید بعضی شرط‌هایی داریم. جناب مراد، جناب مجید، خیر، از همه شرط مهممون این است که ما به شخص مجرد نمیفروشیم. چخیل نفهمیدم. یعنی اگر آیله دار نباشید ما با شما آن انگشترین رو فروخته نمیتوانیم. این مسئله به خانه‌دار بودن چه علاقه‌ای دارد؟ گوش کنید جناب مجید، شاید ما آدمانی باشیم که اثرهای تاریخی رو دزدی کنیم، ولی آیله‌داری رو خیلی ارج میگذاریم. صنعت تنها در آیله خوب نگاه داشته می شود. همین خیلی جانم. درست قد کردید زنک جان. ما با شخصی که آیله دار نیست همکاری نمیکنیم. وای، عملیات برباد رفت سردار. مراد خانه‌دار نیست. خدا لعنت کند معلومات رو پر نگرفتیم، وگرنه برای مراد یک زنی ساخته پیدا میکردیم. سردارم، در کوشا یگون کس بفرستیم. کی رو میفرستیم بی عقل؟
این رو ببین. او اینجاست؟ کی اینجا هست؟ این خیل خودت رو بنادونی نزن. کی می شود دیگر؟ مراد. مراد در درون است، ولی یک ملاقات مهمی داشته است. نمیخواهد که او را ناراحت کنند. حاضر من به او روزش را نشان میدهم. مشغول است میگویم. جناب مجید، شما عائله دارید؟ وای بله. چرا در انگشتتان انگشتری نیست؟ انگشترین؟ من و همسرم انگشتری نمیگردانیم. با همسرتان شنا شدن میخواهیم جناب مجید. مایلش البته میشود. کی ما رو با همسرتان شناس میکنید؟ وای وقتی ما با شما انگشترین رو نمیفروشیم، چون که ما رو تنها با مردان عائله دار میفروشیم. وای همسر من به خارجه رفته است. این خیر باشد عذر جناب مجید. وقتی که همسرتون از خارجه برگشت بعد به ما زنگ زنید. میرویم. یک دقیقه جناب رفی. خانم سومان به کجا میروید آخر؟ حاضر روزت رو میبینی. آدمی به شرم. به همه گفتی که زینب از پسی من میدود. تو رو میکشم ابله. جواب همه این دروغگویی هایت رو میدهی. کی هست این زن؟ سردارم به فکرم این زینب است. زینبش کی است؟ زینب عروسی ماه. التماسی کارا نکن مراد. التماس میکنم مراد نکن. با تو چیکار میکنند مراد؟ نه پر سردارم. چی شد آخر؟ چرا گپ نمیزنی؟ زبانت رو خوردی؟ زنک جان تو کی از خارجه برگشتی ها؟ چی؟ زنک جان گفت من میدونستی که بدبخت زینب ایخود کردنیه. گفتم که حاضر میکنه در حق من میکنه. اگر نمیکرد سرمان در بلا گرفتار میشد. یعنی گوی چی میخواهی زبید؟ مراد این را نباید به من میکرد سردارم. این را نباید در حق من میکرد. این بچه دایم همین خیل میکند. ایستا چیکار میکنی؟ در رو ببند زود. سردار پیش را بنگی من وقتمو بدبخت حساب من برابر کنم. 100 بار میگم زینب من دوست میدارم من میگیرمش. مالی میگه من دور میبینم با قفایم میروم. من اینو میکشم سردار. تو را دست بند میکنم زبید. بجای شین سلاحت را گذار. دستم رو سرده. ولی زنک جان من تو را بسیار یاد کردم. دیوانه هستی تو؟ دستم رو سرده. رفیق جان سرده. چقدر شیرین جنگ کرده استودن مثل گذشته ما همین تونه جانم. بله مثل سالهای جوانی خودمان بودن. دیوانه هستی تو آخر؟ دستم رو سر بده. زینب ما حاضر در عملیات هستیم. سردار امنیت و زبید در ماشین در بیرون بوده منتظر خودمان است. اینها باشند دزد اثری تاریخی هستند. چی؟ بله من از آنها انگشترین دزدیده را باید گیرم. در نقش ثروتمند هستم. چی خیل؟ اینها انگشترین را در حال میفروشند که من خانه‌دار باشم. یعنی باید همسرم شوی نمیفهمی؟ اصلا اگر همسرم نشوی عملیات برباد میرود. اینها را دستگیر و انگشترین را بازپس باید گیریم. با من چی خیر؟ با من چی؟ نه زینب جان نه. اگر زن نمیشوی زن میگیرم ما. زبای دیوانه مراد فرصتی خوبی پیدا کرد. حاضر همش را حل میکند. نه سردارم نه. من با این هر کسی اجازت نمیدم. آخر ما قطع زینب لیلی و مجنون هستیم. نمی خیلی هستیم. نکی نامرد مراد در بین ما میدارم. دل ما را زندگی خنک نکنه کلی روسیا. گویا من بسیار میخوام که شوهری تو باشم. نمیفهمی مگر مسئله حیات ممات است. من هرگز همسری تو نمیشوم. زینب گوش کن. اگر همسرم نشوی برای مانع عدالت شدن دستگیرت میکنم. آخر کافی است. اینقدر صحبت هایتان شد فهمیدیم که یکدیگرتان رو بسیار یاد کرده اید. خانم سومن راست میگوید زنک جان. شناس میکنم. همسرم زینب. من سومن. از شناسایی شدم. من هم.
من باشم رفی. شاد شدم. خانم ما با همسر شما یک ملاقات کاری میکردیم ولی خواستیم که با شما هم شناس شویم. اگر خواهید امشب به خانه شما میآییم باز به ما کلکسیاتون رو نشان میدهید. از تشریف شما خوشحال میشویم. همین خیلی نیست زنک جون؟ بله مردک جون. این خیلی باشد امشب با میخوریم. تا بازدید. اوف جانمان خلاص شد به خدا. امشب در خوراک به خودت یگان نفری دیگر رو بیوب. زینب چون این رفتار نکن. باید در عملیات همسرم باشی. اگر مرم هم همسریتون نمیشوم. زینب التماس همسری من شو. چرا خاموشی؟ راضی شو جونکم. خانم زینب لطفاً تا وقتی که این عملیات تمام می شود همسری مراد شوید. شما از من چه خواستنتون رو میفهمید جنابی مدیر؟ اگر دروغ هم باشد هرگز همسری این آدم نمیشوم. این یک ابله هست. چرا این خیلی میگوید جناب مجید؟ سرم ویران شده است. و جناب مراد چی شده است؟ آخر او با آداب، زیبا، جنتلمن و یکی از بهترین کمیسرهای تشکیلاتمان است. تشکر زیاد سردارم. ای جنگیلمون نمیفهمی همین زینب روزی نیست تو چی مجبورش میکنی؟ میبخش کل یک کره میکنی که آدم قهرش میکنه. زبای پسرم چه ها میگویی؟ گوش کن تا وقتی که عملیات تمام نشود اینها باید زن و شوهر باشند. همه دخترا نمیفورد تو چی مجبورش میکنی سردارم؟ زبای بسرت چی شده است؟ خانم زینب همچون یک شهروند قرض وطنداریتان را نشان دهید. یعنی جناب مدیر میدانستم که به وطنتان خدمت میکنید خانم زینب. تشکری زیاد. خوراکشم را در خانه پدری تو در قصر میخوریم. باید با آنها نشان دهیم که مراد بسیار ثروتمند است. سردارم باشد دلی من ثروتمند است. همین عملیات چی به در خانه ما میگذرونی؟ ای سردارم در این خنکی و اولاد ما را بیرون میکنید چه خیل میشود؟ یگان خانه ایگا بیابین خیر نشید. اگر آخر خانه را یک ساعت خالی میکنی مگر یگان تو یا خورسندی نیست که همشان به اونجا روند یک ساعت؟ نمیدونم به می کاراتون سر مدر گرفت به خدا هیچ نمیفورم. من با آدم های در آثارخانه بوده صحبت کرده کلید چرا حل میکنم. اکنون چی کار میکنم؟ خیر میرویم زنک جان. برای خوراک شام باید آمادگی بینیم. مراد جان اگر یک باری دیگر زنک جان بگویی پایت رو میشکنم. حاضر مراد از سر تیر میکنم. زینب چی میگویی همکار؟ بین من و زنم نداره. بدبخت بین حالم زنم میگه. همین خیل نیست؟ تو زن من نیستی مگر؟ مراد در عصبام رسیدی ما دیگه خدمت داشتن نمیشد. چیکار میکنه داخل؟ یک بار که در پیش من بگیریم میپرونم. من گفتم اکای کنان اکا کنان اکا کنی گا بیزن آخر قربانی چشمانه چاما مگر برای یک دختر مهر زده. سلام علیکم. و علیکم سلام. در کجا میگردی تو؟ همینجایم کو؟ اینجایم. جورا همین اکای کنان از صبح تو حاضر گپ نمیزند تق نمیگوید. چه خیلی گپ نمیزند؟ اکای کنان سلام علیکم اکا. اکا برای چی گپ نمیزند؟ سایره میدیونه اکای کنان رو پسند نکرده است. اکای کنان باشد روزه گپ نزدن رو سر کرده است. голодовка اعلام کرده. روزه گپ نزدن. اما روزه گپ نزدن با روسی голодовка میشود. این بدبخت روزه رمضان رو نمیگیره. این چه روزه بو؟ من از کجا میدونم آخر؟ این آدم همگونه روزه رو میدارد. آدمایی که گرسنه نشینی اعلان میکنن شوکت میدونه چه خیلی به گپشون دراره جوره.
ای کنونی دیوونه ات خودت کی سایره میدیونه تو را نگاه میکرده در آینه یک بار خطا نگاه کن افتابومی رنگ قدم قربانی شوکت بشین قدم قربان الرژی داره شما را شوکت شو بجویت بشین حاضر هر دویمان را میکشد خاموشی قربانی چشمانت سمی میدونی اینجا چی گپ جوره در حقیقت باور کردم که اکای کنان گشنشینی اعلان کرده گشنه بود اگه مرا میکشت خدا را شکر موی تنم سیخیست او علیکم سلام هجری بیا هجری جان اینجا بشین هجری خوش آمدی نه چی خبر هجری هجری در وقتش آمدی باور کن چیکار کردی هجری آبا این هم روزه ناشنوایی را سر کرده باشد ها آنها هجری او هجری هجری خیلی از روزه شک شد اکا شما مرا گفته؟ نه این از سال که دیگه گپ زدستیم چی شد از بخیر است؟ تو هم مثل اکای کنان متهم داری؟ نپرس اکای شوکت نپرس آخر خانواده سنم رو روزی کردم ولی خانگی های ما هیچ روزی نمیشوند آخر من خیلی خاندار نمیشوم سری قاق موندم ای بیامون هجری از برای خدا بهودگویی نکن خانگاه دختر روزی باشه خانگاه خودتون چیکار میکنی خاندار شدن گیر اکای شوکت نمیشود مادری سنم میگوید که اگر والدانت به خواستگاری سنم نآیند دخترم را به تو نمیدهم اصلا خانگاه شما که خواستگاری نرن این عیبی ما نیست هجری بی چکل با خواستگاری نمیروند ها چی نگاه اکا گپ زدی کو با خودم رو ترسوندی با فکرم دولین یکی شوکت پس شده جین بزند کنون در درن ما جین درو وردی که چیکل خانواده ای تو برای خواستگاری سنم نمیروند ها خانواده ای تو با خواستگاری سنم میروند سیروی دیوانه باشد از من میشود آخر که کنون کار چخل میشود اینجا را خانه عقدی نکاح میکنیم بهترین فکر چخل بهترین فکر سمیر تو یکان چی فهمیدی؟ من نفهمیدم سنم و هجری شعبه عقد نکاح جوانان چخل شده؟ بهترین این عقل رو بینا اوف خدایا التماس به کمالم چیزی نشود آخر من به سرش اونقدر سخت نزده بودم کو همین خیلی نگور بچه کمالم در کجا هستی؟ کمال خوب هستی؟ بسیار بخشش میپرسم از راستی من به سرت سخت زدنی نبودم یا خدایا این کی است بچه؟ خیلی رو فهمیدیم و شما کی هستید؟ از کجایید؟ استاد نه مگر او حافظش رو از دست داده است؟ نپرسه پای ملیس دختر گفت که تا یک وقتی معین سرش بجاش میاد یا 2 هفته پس سوز میشده اما استاد من 3 سال اخیرش باید آورده نمیتوانم چی؟ 3 سال؟ کمال التماس مرا به یاد بیار لطفا بخششو مجبور نیستم که تو رو به خاطر آرم کی هستی تو؟ کمال من ملیس دوست داشتد دوست داشته من؟ بچه این چی میگوید؟ راست میگوید؟ بس کنه ده کجا این را دوست میداشتم؟ با من معقول نیست آخر
مرا گوش کن. حافظت گم شده است، چی شده است نمیدانم، ولی مرا شرمنده نکن کمال. میخواهی باز سرت زنم؟ تو چی خیلی دختری چسبک بوده یا؟ بیایید میرویم. یا خدایا کمال، تو مرا فراموش کردن نمیتوانی. مردم زیبای محله ما، یک قرصک. آفرین احسن، بهترین. آفرین احسن. امروز اینجا برای برپا نمودن توی برادری عزیزم هجری و دختری هم خدمتم سنم جمع آمده. مقصدم به نزد پدر و مادر هجری رفته آنها را راضی کنیم که به خواستگاری سنم روم. باز یک قرصک. به حاضر همراهی وکیلانمان که انتخابش کرده ایم همه یک جایه شده راست به خانه جناب سعدی رفته او را راضی میکنانیم. رفیقان چی کار کردنتون رو میدونید؟ یا خدایا. جنابی کنان تو چی کار میکنی؟ چی کار کردم؟ حاضر اینها رو سیر می دیوانه شنود. میدونی چی میشود؟ چی میشود آخر؟ هممون رو میکشد. اگر کشد کشتن گیرد. همتون رو میپرونم. اکنون همتون میمیرید. چی باشد؟ همتون مرا فهمیدید. دخترم به خود بیا چی کار میکنی؟ اکا خوبترش تو گب نزن. یا توبه. کنی اون رو به زمین پرتو ابله. مرا پران. تو یک طرفیست. هجری اینجا بیا. اینجا بیا میگویم. آخیر تو رو میکشم. کنی اینجا بیا. یا پینها نشم. بازار نمیشه. هجری تو خاطر نشو، همه شام بشود. خدا که هجری هیچ چیز نمیشود. نترسید نترسید. انا همین خیر. آفرین آفرین. انا همین خیر. شادی کنید شادی کنید. ایستد. کنعان برادرم، انشاءالله این سیرمی دیوانه باز به سرمان یکم بلای دیگر نمی آرد. هیچ گپ نیست هیچ گپ نیست. هیچ چیز نمی شود نترسید. جناب سعدی، جناب سعدی. چی جمع شدن اینجا؟ چی گپی؟ یا که خواستگاری آمدن؟ در این خانه من دختری ندارم که برای شما بودم. دختر را بعدا خواستگاری میکنیم. اول کار هجری برادرمون را حل کنیم. ببین همه این محله جمع شده است. هجری و سنم میخواهند که خاندار شوند. تو هم روزی شو. ما رفته آن دختر را خواستگاری کنیم. آخر او به هنر موافق بچه من است. شما چیکار دارین؟ تو برادرم دیوانه هستی؟ نمیخوایی که پسرت خوشبخت شود؟ چه خیلی تو آدم هستی؟ پدر و مادری دختر راضی است. تو چی میخوایی؟ نمیرم گفتم نمیرم. کسی میخواد رفته خواستگاری کردن گیره. آخر به امر خدا و گفته پیغمبر خواستگاری میکنیم. دیوانه هست چی هست آخر؟ تو چه خیلی آدمی یک رو بوده ای؟ مثل گوسفند برین یک روی. کی گوسفند گفت؟ یک سوئیس. او بیست بچم. او بیست دختر. شما چی گپ رو نمیفهمید؟ باید که همتون رو پرونم. آها سیرمی دیوانه. این نباید شما رو نمیپرونم. منتظر شوید.
بگیرید. بمبا گرزه. کنونی دیوانه، کاری که با تو دخل ندارد میکنی؟ کاری خودت را بکن. هجری را خانه‌دار کنه، بعداً با تو هم خانه‌دار میشوه. تو چی ها میگویی دیوانه؟ کاری گم شو از اینجا. جانم، برای تو یک چای کبوتی تلخ دم کنم ها؟ برای حافظه بسیار فایده داشته است. کنی تو یک سوی است. آخر رو اکم رو چی کار کرد؟ اکا جان، مرا با یاد داری؟ تو این درجه نه خواهر جانم. تنها در 3 سال اخیر چیزهای نولازم رو با یاد ندارم. اکا جانم، آخر ملیس تو چی کار کردی کمال رو؟ همه چی را فراموش کرده است که یگون چی در خاطر نداره. من تنها با سکاورودکا این خیلی آهسته به سرش زدن خواستم. از کجا میدونستم که حافظه‌اش گم میشود؟ اکنون چیکار میکنه ملیس ها؟ وای دکتر گفت که در مدت کوتاه حافظه‌اش به جایش برمیگشته است. خواطر نشو زبای، تنها یک سکاورودکا بود. توبه ملیس جان، یک را باید حافظه این بچه به جایش برنگرده نه؟ این گو نباشه که بکشیم بفروشیم. یک آدمی کلون است، اینا کی نگو بین میکنه؟ ای زبد، انشالله حافظه‌اش بر نمیگردد و دیگر دخترم را ناراحت نمیکند. دیگر کار ندارم که باز دختر شما را ناراحت نکردم. اکا پروا نکن، خوب شد که حافظه هم گم شده است. قسم میخورم که مادر این از خودش دلگیرتر است. گفته های او را ببینه باورم نمی آید. بی تربیه. کمال بچه با معرفت باشه. مرحمت، نوش جان کنید. رحمت، سلامت باشید. مرحمت. زنک جون، برای من هم یک چای نمیاری؟ اوخیر تو چرا مرا زنک جون میگویم؟ برای عادت کردن زبانمون زنک جان وظیفه‌مون رو خوب اجرا کنیم. با فکرم تو هم زبانت را با مردک جان گفتن عادت کنانی خوب است. از اونی که تو رو مردک جان دیگم مردنم بهتر است. من هم بسیار میخواهم که با تو خانه‌دار شوم. به عقل و به فراست هستم که با تو خانه‌دار میشوم. تو شوهرت را در 1 سال کسلی دل کرده میکشی. البته که میکشم. این کار را بینه، باز خانه‌داری ساخته دارم. نصیب را بین، باز با این دختری بیشرم. آه زهرا، تو را بسیار یاد کردم. با تو حتی خانه‌داری ساخته امان بسیار خوب بود. باز خانه‌داری ساخته اوخیر، باز با این بی‌حیو. زیا خوب است که تو این رو نمیبینی، وگرنه این آدم رو زنده نمیموندی. سازی ایختک با چکو کدی دختره؟ با تو چی؟ حالا هم نمیدونه که بین زن و شوهر نباید درایی؟ وجدان ایستانیم سر تا قاق میتراشم، شرمنده دنیا میشه. چیکار میکنم هجری؟ مادرم میگوید اگر به خواستگاری نآیم تو را به هجری هرگز نمیدیم. والدانم به خواستگاری سلام نمیروی میگویند. یا خدایا تو ما را یاری کن. این دو بندت را با هم رسان خدای من. آمین یا رب، دعایم را قبول کن. آمین. بیا. اگر من غالب شوم به خواستگاری سنم می آید. اگر مغلوب شوم آماده پسرت را میگیری. شاهد میدی؟ گوش که در این محله کسی نیست که مرا مغلوب کنه. این خیلیش اولیه و چش تولد چیدگی نیست. زریکت ساز قب بگوتی تو چکیل قبم. اگر این روی کل نداری پرتوته نمیشود. نغمه نکن میگم ساز پرتو. زریکت ساز پرتو. تو یک. همه را میزنم با همین یک. دو شش. در جانب زنی. دو شش. با همه میوید نه که او رنگی من بازی کردن نمیتونن. شد. در بازی خوب هستی ولی تو را دیگر ارتش امریکا هم نجات داده نمیتواند.
چی میگن؟ 5 و 3 دوستاش تا با هم میرسند. 6 4 4 6 6 و 5 بردو 2 و 2 بازی تمام شده ایستاده است. اینها رو همچون دارو صبح و شام یک تا میخوری سعدی جان. چی شد؟ نه بازی هم تمام شد. ولی سعدی جان کرته تو دریده است چی؟ چیه کجا؟ انا این رو زیر کشت بگیر تا کرته دریده رو پوشاند. انا همین کل دوستم بگا همراه خانم آسیه آید منتظریم. چی با؟ با خواستگاری دخترم آید. نمی آیم. و شرط همی بود که بازی را باید دادی آخر. تو حیله‌گری کردی زری که اینه خیلی پرتفتی. من در حیاتم مثل تو بوز یک رو را ندیدم تا حال. چخیل آدمی کل غوص هستی. نفی چخیل آدمی بیفهم هستی ها؟ خارج که دیسته هست ها؟ دختر تا خواستگاری نمیرم گفتم دیگه دهن در گب آمد دوستان بگیره ها؟ با کی گفته ایستاده ای تو؟ تو را نه یا سنم و هجری را خودم خاندار میکنم. تو را گوشم نمیکنم. نه یا چل خاندار میکنی؟ اگر ما خواستگاری نریم زنی تی را چل قبول میکنه ها؟ اگر لازم شود از چمن جدا میشوم اونها را خاندار میکنم. فهمیدی؟ انا این را یک روی میگویم طلاق میکنم. قادر با خانم چمن سنک جان تو کی را طلاق میکنی ها؟ مادر تو واقعا زنی هستی که از همه مردم بهتری. برای وصف تو سخنی نیست که بینویسم و دلم را آرام سازم. پیش این همه مردانگیت سرم خم است، اما کاش کمی از این مردانگی را به من هم می آموزاندی تا هنگامی دردهای تو را دیدنم به کار می بردم. مادر معنای زندگیم هستی. نمی توانم درد کشیدنت را تحمل بسازم. هر آهی که شبانگه از گلویت می براید و بیانگر دردهای ناگفته‌ات است مرا می سوزاند. زندگیم را تیره می سازد، اما باز لبخند می زنی و نمودار می کنی که خوب هستی. اما می دانی هر لحظه ای که از غمی زیاد پنهانی اشک می ریزی من هزاران بار می میرم. شکسته تر از هر شکست می گردم. مادر مرا ببخش که بر زمین اینقدر دردهایت باز دردم را برایت می گویم. آخر تنها تویی که تسلایم می دهی. با اون همه دردهای خودت کنار می آیی و دردی من دو چندی دردهایت غمگینت می سازد. این است که تو واقعا مردی. مادر چی کنم که خداوند چون این روزگار را نصیبمان کرده است که همیشه درد را تو می کشی. گاهی فکر می کنم شاید به خاطر آن که بهش زیر پایت است این دنیا برایت مثل جهنم شده است. اما تو نگران نباش، روزی حتما این همه دردهایت را به خدا عرض خواهم کرد. مادر براستی که مردی حقیقی آخر میان این همه درد و عذابی که میکشی مثل مردان شکست را نمیپذیری، ولی دلت همیشه بوی درد دارد. از سخنان شیرینت
بوی غصه می آید. چرا این گونه است آخر؟ تو هم حق خوب زیستن داری، تو هم باید آرام بخوابی. اما چی کنم که من نمی توانم دردهایت را با خود بگیرم؟ مادر، صدای حقیق شبانه روی بالینت که پنهانی از درد است، دردناکترین صدای زندگیم گشته است. غمانگیزترین لحظه های زندگیم آن وقتهایی است که تو از درد زیاد به خود میپیچی، ولی من به جز ریختن اشک کاری کردن نمیتوانم. مادر، مرا به خاطر این همه ناتوانیم ببخش. میخواهم برایت آنگونه زندگی بسازم که همیشه بخندی، نه اینکه منتظری خنده کسی باشی. مرا ببخش مادر. مؤلف ترانه اسام‌الدین. маркази омӯзиши кабир скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кӯриёӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. илова бар ин дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муносибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони бо таҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. синфхонаҳо бо муосиртарин айёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. маврид ба таъкид аст ки дар марказ курсҳои томактабӣ низ пешбинӣ шуда ба онҳо мураббиёҳои соҳиб тахассус тарбия медиҳанд.